ول کن. دیگه بدون اجازه من جایی نمیری. چرا؟ تو رستوران میشستم چیکار؟ خودمو مسخره مردم میکردم. خب بگو چیکار میکردم؟ دیگه نمیری خونه بابات، فهمیدی؟ چرا؟ چون من میگم. نه، چون من دختره خانواده فقیرم. چون بابا مثل بابای تو قدرتمند نیستش. تو پسر اون بابایی هستی که خودش رو زمین خدا میدونه، که آدمایی مثل ما رو زیر پاشون له میکنه. دهنتو ببند. نمیبندم. چی کار میکنی؟ کتکم میزنی؟ خب بزن. همین جوریش هم زندگیمو نابود کردی دیگه. دیگه میخوای چی کار کنی؟ خب یه کاری کن. یه مرتبه جونم بگیر. جونتم میگیرم. به موقعش هم جون تو رو میگیرم، هم جون همه اعضای خانوادتو.